السلام علیکم و رحمت الله. شهر خرکف سال 23 ماه مای. اما بهار سرسبز، خدا با شکر. تنجی امانی در غریبی گشته گشته رنگ زرد آورده‌ام، رنگ زردم را به پیش اهل و درد آورده‌ام. رنگ زردم را ببینو از خزانم یاد کن، در سر قبرم بشینو یک دمه فریاد کن. خداوند در تمام دنیا تنجی امانی، صلح و ثبات همیشه پایدار باشد. آسمانی صافی بی‌غبار، هیچ وقت آدمیزاد روی جنگ و جدال را نبیند. خداوند دنیا را تنجی امانی بکند، صلح و ثبات در اوکراین هم برپا بفرماید. در تاجیکستان ما هم همیشه صلح و ثبات و تنجی امانی نگهبان باشد. خداوند تنجی هم یک دولت است، یک نعمت است. من خرکف انشالله که خوب است، تنجی امانی است، همه چیز پیدا می شود، مردم خوب زندگی دارند، هیچ کمبلی نیست انشالله. کبوتران در اینجا، در این صحنه هیچ وقت خالی نیست، همیشه پر از کبوتر. کبوتران مهاجر، پرنده های مهاجر بلانه برگشتند، دوباره چهچه سر شد. چرا نمی آیی ای غریبه؟ خداوند پروردگار مردم ما را از غریبی نجات بده و رها بده.